قاعده حکومت و اقتدار و قدرت مداری در جامعه اسلامی با قدیر معین شد، پایه‌گذاری شد. اهمیت قدیر اینه. اهمیت قدیر فقط این نیست که امیرالمؤمنین را معین کردن، اینم مهم است، اما از این مهمتر این است که ضابطه را معین کردن، قاعده را معین کردن. معلوم شد که در جامعه اسلامی حکومت سلطنتی معنا ندارد، حکومت شخصی معنا ندارد، حکومت زر و زور معنا ندارد، حکومت اشرافی معنا ندارد، حکومت تکبر بر مردم معنا ندارد، حکومت امتیازخواهی و زیاده‌خواهی و برای خود جمع کردن و افزودن معنا ندارد، حکومت شهوترانی معنا ندارد. این معلوم شد که در اسلام اینجوریست. این قاعده در قدیر وضع شد. یه عده‌ای خیال میکنن اثبات تشیع به این است که انسان به بزرگان مورد اعتقاد اهل سنت و دیگران هی بنا کنن بد و بیراه گفتن. نه، این خلاف سیره ائمه است. اینی که شما میبینید رادیوهایی یا تلویزیونهایی در دنیای اسلام به وجود میاد که کارش این است که به عنوان شیعه، به نام شیعه، به بزرگان مورد اعتقاد بقیه فرق اسلامی بدگویی کنن. این خب معلومه این بودجه خزانه‌داری انگلیسه. این بودجه این شیعه انگلیسی است. هیچ کس خیال نکند که گسترش شیعه و اعتقاد تشیع و استحکام ایمان شیعی به این بد و بیرا گفتن و به این حرف زدن. نه خیر، اینا عکس عمل میکنه.